دوشنبه نهم اردیبهشت 1387 خانمی به اسم خانم وانگ همراه با دختر 19 سالش ابینگ به پلیس مراجعه کردند. در حالی که نگرانی توی چهره جفتشون موج میزد، خانم وانگ گفت که دختر 16 سالش وانگ جامی 3 روزه که ناپدید شده. اولش فکر کرده بودن که مونده خونه دوستش، ولی هر کاری کردن نتونستن باهاش تماس بگیرن. خانم وانگ به این دلیل 3 روز صبر کرده بود و بعدش اومده بود پیش پلیس، چون این اولین باری نبود که جامی از خونه میزد بیرون و شبم بر نمیگشت. معمولا یا میرفت پیش دوستاش میموند یا خونه دوست پسر سابقش میموند. البته چند وقتی بود که با اون پسر تموم کرده بود و دیگه خونه اون نمیمون شبا. ارتباط خوبی هم با مادرش نداشت، اما این بار برخلاف همیشه خانم وانگ احساس خیلی بدی داشت. به خاطر اینکه جامی درسته که تا حدودی دختر سرکشی بود، اما هر جا میرفت، هر جایی هم که میخواست بمونه، حتی شده یه اسمس میداد و به خانواده‌اش اطلاع میداد که شب نمیاد خونه. اما این بار نه تنها اسمس نداده بود، بلکه نه تماس‌ها نه اسمس‌های مامانش و خواهرش رو جواب نداده بود. با توجه به شرایطی که خانم وانگ واسه پلیس توصیف کرد، اونا میگفتن که جای نگرانی نیست. این بارم مثل همیشه رفته از خونه و شاید یادش رفته زنگ بزنه، شاید شارژ تلفنش تموم شده، یا همین که به خاطر ناسازگاری‌هایی که احتمالاً توی خونه وجود داره، از اونجایی که خانم وانگ اشاره کرد که جامی رابطه خوبی با مادرش نداره، احتمالاً از خونه زده بیرون و رفته یه چند روزی کلش یه بادی بخوره و بعدم که بفهمه هیچ جا مثل خونش نمیشه برمیگرده خونه. آبنگ خواهر جامی که 3 سال ازش بزرگتر بود گفتش که 6 اردیبهشت ساعت 11 شب با خواهرش داشتن گپ میزدن. توی خونه نشسته بودن، داشتن صحبت میکردن. همه چی هم عادی بوده، نه دعوایی توی خونه پیش اومده بوده، نه مشکل خاصی بوده، تا اینکه کم کم ساعت 12 میشه و خواهرها حسابی خسته میشن. به هم دیگه شب بخیر میگن و هر کس میره توی اتاقش که بخوابه. ولی صبح روز بعد خانم وونگ که ساعت 6 از خواب بیدار شده بود، دید دخترش خونه نیست. آبینگ هم که از خواب بیدار شد واقعا تعجب کرد، چون شب قبل خواهرش اصلا اشاره‌ای نکرده بود که ممکنه فردا بره جای خاصی. هرچی هم گشتن نتونستن پیداش کنن، با دوستاش تماس گرفتن، ولی هیچ کس از جامعه خبر نداشت. با وجود اینکه از دید پلیس وضعیت خیلی غیر عادی نبود، اما به هر حال جامعه دختر 16 ساله‌ای دبیرستانی بود و هر لحظه ممکن بود که یه خطری تهدیدش کنه. برای همینم پرونده مفقودی براش تشکیل شد و تصمیم گرفتن که برن چک کنن ببینن جامعه کجاست. حداقل اگر هم حدس پلیس درست بود و جای خاصی نرفته بود، خیال مادرش رو راحت کنن. خانم وانگ و دخترش بعد از اینکه گزارش رو تکمیل کردن برگشتن خونه و منتظر خبر پلیس شدن. معمولا روند پرونده‌های مفقودی به این شکله که اول سعی میکنن درباره اون شخصی که گم شده یه سری اطلاعات به دست بیارن، با خانواده صحبت کنن، برن اتاق اون شخص رو بگردن، چون معمولا یه مدرکی چیزی همیشه توی اون محلی که طرف زندگی میکرده میشه پیدا کرد. اولین قدم هم واسه پلیس این بود که برن آپارتمانشون رو درباره زندگیشون تحقیق بکنن. خونه خانواده وانگ توی تایپو بود، یه مجتمع مسکونی دولتی، از اینایی که دولت واسه افراد کم بضاعت و معمولاً برای مهاجرا میسازه، که بیشتر ساکنای اون مجتمع مهاجرایی بودن که به هنگ کنگ مهاجرت کرده بودن. پلیس کل خونه رو گشت، دوباره با خانم وانگ و ابینگ صحبت کردن تا رسیدن به اتاق خواب جامی. اتاقو گشتن و یکی از پلیسا رفته بود داشت کامپیوتر جامی رو میگشت. موقعی که داشتن کامپیوترش رو میگشتن، تاریخچه مرورگرش رو چک کردن و اون موقع بود که رازهای خیلی عجیبی رو درباره وانگ جامی، دختر 16 ساله دبیرستانی که مفقود شده بود، فهمیدن. وانگ جامی متولد 1371 تو شهر شنجوی استان هونان چین بود. هر دوتا خواهر فامیلی مامانشون رو داشتن. مامان باباشون وقتی جامی فقط 3 سالش بود، به خاطر اختلافات شدیدی که داشتن از همدیگه جدا شده بودن. یه چند ماه بعد از طلاق، خانم وانگ با یه آقای 50 خورده ساله هنگ کنگی به اسم آقای چن ازدواج میکنه. نمیخوام از آقای چن یه هیولا یا یه دیو بسازم، بگم ناپدری دیو صفتی که به دخترها تجاوز میکرد. نه، واقعا همچین آدمی نبود، اما حقیقتا بود و نبودش هیچ فرقی نمیکرد. یه آدم مفخور به در نخور که هیچ شغلی نداشت، تنبل بود، اصلا کاری هم اگر براش پیدا میکردن حوصله نداشت بره کار کنه. چشمش به دست زنش بود. مادر جامی به خاطر بچه‌هاش هم که شده مجبور بود کار کنه و مایحتاج زندگی رو فراهم کنه. این ناپدری تنبلم میشست توی خونه و
از درآمد زنش میخورد و میخوابید. حالا جدا از اینکه کار نمیکرد، هیچ پولی توی خونه خرج نمیکرد، همش هم داشت غر میزد و به همه چیز زندگی ایراد میگرفت. انقدر روزا مالی خانواده به هم ریخت که تو سال 1379 خانم وانگ یه تصمیم خیلی عجیبی گرفت که شاید درکش برای من و شما خیلی راحت نباشه. ولی به هر حال اون این تصمیم رو گرفت. دخترش آبینگ، دختر بزرگترش رو برداشت و رفت هنگ کنگ. اونجا یه کار بهش پیشنهاد شده بود، تصمیم گرفت که بره اونجا کار کنه. اما نمیتونست جامعه رو با خودش ببره. جامعه 8 سالش بود. نمیتونست بذارتش توی خونه و بره سر کار. ولی خب دختر بزرگتر واسش راحت تر بود. جامعه رو سپرد به مادر و خواهر خودش و با دختر بزرگش راهی هنگ کنگ شد. ناپدری هم از اون ور رفت پی زندگی خودش، اما خب طلاق نگرفته بودن از همدیگه. گهگداری با همدیگه در تماس بودن. دوران سخت کودکی جامعه تازه شروع شده بود. گاهی وقتا مادر بزرگ و خالش خسته می شدن، میفرستادنش خونه فامیل ازش نگهداری میکردن. کلا از این خونه به اون خونه آواره بود. حتی یه مدت فرستادنش دانگوان، خونه یکی از اقوامشون، اونا ازش نگهداری کردن و خلاصه کودکی این بچه خیلی سخت‌تر از کودکی بود که حداقل خواهر بزرگترش گذروند. یه کودکی سرشار از تنهایی و دوری از خواهرش و مادرش و آوارگی از خونه این فامیل به اون فامیل. تا بالاخره تو سال 1385 خانم وانگ همراه با ابینگ برگشتن چین. دست دختر کوچیکترش رو گرفت و همراه با ناپدری 4 نفری رفتن هنگ کنگ. جامعه خیلی خوشحال بود. بالاخره بعد از مدت‌ها تونسته بود پیش مادرش باشه. همش تصور میکرد که توی تمام این سالها مامانش الان توی هنگ کنگ یه خونه واسه خودش خریده، یه شغل خیلی خوب داره، پول پارو میکنه. با خودش فکر کرد که الان توی هنگ کنگ قراره چه اتفاقای خوبی واسش بیفته. ولی خب زهی خیال باطل، اصلا اینجوری نبود که جامعه فکر میکرد. مادر کارگر شهرداری بود، رفتگر بود و با تمیز کردن خیابونا خرج زندگی رو میداد. خب درآمد خیلی خوبی نداره. از اون طرف ناپدری توی هنگ کنگ هم کار نمیکرد و واقعا من متوجه نمیشم که هدف خانم وانگ از ازدواج کردن با این آدم چی بود. ولی خب جامعه از اومدن به هنگ کنگ خیلی خوشحال بود. خیابونای خوشگل مشکل، دیوارای رنگاورنگ، چراغایی که همیشه توی خیابونا روشن بود، رستورانای آنچنانی، مرکز خریدای آنچنانی. اما خب سهم جامعه فقط نگاه کردن بود. مادرش توی دبیرستان سمیاک که توی تایپو قرار داشت ثبت نامش کرد، همون مدرسه‌ای که ابینگ خواهر بزرگترش هم اونجا میرفت. با وجود سختی‌هایی که تا الان کشیده بود، اما جامعه خیلی زود به همه ثابت کرد که با همه فرق میکنه. درسش فوق‌العاده بود. شاگرد ممتاز مدرسه بود. حتی 2 سال پشت سر هم بهش کمک هزینه تحصیلی دادن. تو کلاس 8 هم به خاطر نمرات درخشانش توی ریاضی، انگلیسی، زبون چینی و ماندارین از طرف مدرسه بهش جایزه دادن. ولی با وجود همه اینا جامعه کلا دختر گوشه‌گیر و تنهایی بود. شاید به خاطر همون دوران تنهایی زیادی بود که توی چین گذرونده بود. نمیتونست با کسی دوست بشه، نمیتونست با همکلاسیاش و معلماش ارتباط برقرار کنه. تازه همکلاسیاش گاهی وقتا مسخره‌ش هم میکردن. یکی به خاطر اینکه خب هنگ کنگی نبوده اصالتاً، 2 به خاطر اینکه لهجه داشت. دوستاش لهجهشو مسخره میکردن. جامعه از دید همکلاسیاش یه دختر شدیداً لجباز، ساکت و درونگرا بود. از طرفی خارج از مدرسه رو بخوای در نظر بگیری، توی خونه هم خب اوضاع خوب نبود. از یه ورم ارتباطش با ناپدریش اصلا خوب نبود و مرتب با هم دیگه دعوا میکردن. جامعه ناپدریشو در حد مادرش نمیدید و همش با خودش فکر میکرد که لیاقت مادرش بیشتر از این حرفاست. فقر و نداری جدای ناپذیر زندگیشون بود. جامعه واقعا اذیت میشد وقتی میدید مادرش لباسای کارگر شهرداری تنش میکنه و میره خیابونا رو تمیز میکنه و ناپدری لم میده گوشه خونه و تلویزیون نگاه میکنه. دوست داشت یه کاری واسه مادرش انجام بده. آرزوش این بود که یه شغلی پیدا بکنه تا بتونه کمک خرج مامانش باشه. جامعه به مدلینگ خیلی علاقه داشت. از طرفی شنیده بود که مدلینگ درآمدش خیلی خوبه. با خودش فکر کرد که اگه بتونه مدل بشه، هم به خواستش رسیده، هم آرزوش برآورده شده، همین که میتونست پول پارو کنه و به خانواده‌اش کمک بکنه. ولی به این راحتی هم که جامعه فکر میکرد نبود. هر شرکت مدلینگی که میرفت یه سری استانداردهای خیلی خاص داشتن. همشون دنبال چهره‌های شدیداً آسیایی بودن. چشم‌های خیلی خیلی بادومی، بینیای تقریباً پهن و لب‌های خیلی باریک. شاید از دید خیلی‌ها اینا ملاکای زیبایی نباشه، اما خب به هر حال اونا آسیایی بودن و دنبال یه چهره کاملاً آسیایی میگشتن. اما خب جامعه تقریباً چشماش درشت بود، بینیش تقریباً کوچیک بود، لباش اونقدری باریک نبود. از طرفی استایلش یه جوری بود که
آژانس‌های مدلینگ نمیپسندیدن. نه اینکه زشت باشه، نه اینکه هیکلش موردی داشته باشه، اتفاقا لاغر بود، اصلا چاق و زشت نبود، اما خب قدش کوتاه بود. میگفتن قدت باید 170 به بالا باشه. حالا شاید بگید که نه اصلا اینطوری نیست، شرکت‌های مدلینگ اینجوری نیستن. چرا؟ واقعا قدیم خیلی سخت میگرفتن. الان که شرکت‌های مدلینگ کم منعطف‌تر شدن و یه سری شرایط رو فاکتور میگیرن و معمولا هر کسی که زیبا باشه میتونه مدل بشه. اما بجز همه اینا، اگر استانداردهای لازم رو هم میداشتی، میبایست یه سری آموزشا میدیدی، چجوری راه بری، چجوری رفتار بکنی، چجوری ژست بگیری. و خب جامعه هیچ چیزی درباره مدل بودن نمیدونست، حتی نمیدونست مدل‌ها چجوری راه میرن. تو رفت آمدی که به این آژانس‌های مدلینگ داشت، کم کم واسه خودش دوست پیدا کرد. دخترایی که مثل جامعه آرزوی مدل شدن داشتن و توی این آژانس‌ها می اومدن، ولی خب دست خالی برمیگشتن. یکی از این دخترایی که جامعه توی یکی از این آژانس‌ها باش آشنا شد، دختری بود به اسم میبل. متاسفانه با وجود اینکه میبل نقش خیلی زیادی توی داستان امروزمون داره، اما ما عکس واضحی ازش نداریم. یعنی اصلا کلا عکسی ازش نداریم. یه سری مصاحبه ها انجام داده، ولی خب این شکلیه از این مصاحبه ها که کلا اصلا مشخص هم نیست آیا واقعا این شخص همونه یا نه. فقط واسه ما یه چیزایی رو روایت کرده توی اون مصاحبه. ولی به هر حال میبل دختر خیلی زیبایی بود مثل خود جامعه، اما خب نتونسته بود توی مدلینگ پذیرفته بشه. کم کم با جامعه دوست شد و سر درد و دلشون باز شد و متوجه شدن که وجه اشتراکای خیلی زیادی دارن. جفتشون فقیر بودن، جفتشون از خانواده‌ای بودن که خیلی بهشون توجه نمی‌کردن و جفتشون آرزوشون این بود که پولدار بشن و دست خانواده‌هاشون رو بگیرن. ولی میبل تقریبا میشه گفت یه پله از جامعه بالاتر بود. اونم این که با یه دنیایی به اسم دنیای انجوکوسای آشنا بود و به مرور جامعه رو هم با دنیای انجوکوسای آشنا کرد. انجوکوسای یه لفظیه که ریشه ژاپنی داره، به معنی رابطه دوستی معاوضه‌ای. خیلی ساده بخوام بگم همون شوگر ددی یا شوگر مامی. منتها خب یه کوچولو شاید بشه گفت تفاوت داره، ولی از نظر من تفاوت خاصی نداره. به هر حال یه سری مردای مسن هستن که در ازای وقت یه دختر جوون، ترجیحاً هم دخترای خیلی کم سن و خیلی خوشگل، بهشون پول میدن، براشون هدیه میخرن، جاهای خیلی خوب میبرنشون، رستورانای خیلی گرون، یا حتی بعضیاشون کلا فقط به یه دختر پول میدن، میگن که من امروز میخوام برم خرید، با من بیا. بابت اون وقتی که از اون دختر میگیره بهش پول یا هدیه میده. خیلی‌ها میمدن پول و هدیه میدادن و میگفتن که خب فقط بشین پای درد دل من میخوام برای صحبت کنم، بدون اینکه هیچ آزاری به اون دختر برسونه، بدون اینکه اذیتش کنه. فقط یه 2 ساعت برای اون دختر صحبت میکرد و دخترم باش همدردی میکرد و آرومش میکرد و بعدم خدافظی میکردن و دختر پولش رو میگرفت و از اونجا میرفت. اما اینکه بخوایم بگیم اصلا رابطه جنسی توی این انجوکوسای نبود، دروغ محضه. به خاطر اینکه خب خیلی هستن هزینه میکنن، حتی توی روابط معمولی هم بخواین نگاه کنید خیلی هستن هر چقدر هم که سفت باشن، وقتی که دارن توی یه رابطه هزینه میکنن برای یه شخصی، میگن که خب من دارم هزینه میکنم، باید خواسته های من هم برآورده بشه توی رابطه. خیلی از این آقایون با وجود اینکه جزء قوانین انجوکوسای نبود، اما در ازای اون هزینه هایی که پرداخت میکردن تهش از اون دختر رابطه جنسی میخواستن. برعکسش هم میشه جیکو انجوکوسای، یعنی اینکه یه خانم مسن بیاد این هزینه ها رو واسه یه پسر جوون کنه، شوگر مامی. یعنی انجوکوسای از سال 1379 کم کم توی هنگ کنگ جا افتاد. موقعی که میبل درباره انجوکوسای با جامعه صحبت کرد، جامعه رو کسندش و گفتش که خب این میشه همون تنفروشی، که میبل بهش گفت که اصلا همچین چیزی نیست. تنفروشی یعنی اینکه آقا جان تو میری پول میگیری یا رابطه ای رو برقرار میکنی، ولی این اینجوری نیست. مردا میبرنت سر قرارای آنچنانی، سوار ماشینای لوکس میشی، میری تو رستورانای لوکس غذا میخوری، پاساژگردی میری، تو پاساژا هر چی بگی طرف واسط میخره. این دقیقاً کجاش تنفروشیه؟ این افراد آدمای تنهایین، در واقع دارن بابت اون وقتی که تو در اختیارشون میذاری بهت پول میدن. جامعه یه دختر دبیرستانی 16 ساله فقیر، سرشار از خواسته های ریز و درشت، بعد از شنیدن حرفای میبل بدجوری توی فکر فرو رفت. خودش رو ابرا تصور میکرد. دونه دونه رستوران گرونی که تا الان فقط از کنارشون رد شده بود اومد جلو چشش. یه گوشه مغزش لوگوی گوچی و ورساچی و دولچه گابانا برق میزد. تمام اینا میتونست زندگیشو از این رو به اون رو کنه و اعتماد به نفس نداشتهشو بهش برگردونه. دیگه کسی به خاطر مهاجر بودنش و به خاطر لهجه داشتنش مسخرش نمیکرد.
میتونست پیش همکلاسیاش باد بندازه به قبقب و بگه منم واسه خودم کسی هستم. مخصوصا یه جایی مثل هنگ کنگ که ثروت و موفقیت و جایگاه اجتماعی واسه خیلی‌ها مهم و حیاتی محسوب میشد. اما جامعه فقط داشت نیمه روشن این داستان رو نگاه می‌کرد و از ابعاد تاریکش اصلا خبر نداشت. از اونجایی هم که ارتباطش با مادرش خوب نبود، هیچ کسی رو نداشت، یعنی هیچ بزرگتری رو نداشت که بره حتی ازش سوال بپرسه، باش مشورت بکنه. خیلی خودسرانه رفت به میبل گفتش که منم هستم، منم میخوام مثل تو دنیای اونجوکوسای رو تجربه بکنم. از طرفی خب از نظر مالی هم اصلا تأمین نمیشد. وقتی که میدید دوستاش چجوری دارن زندگی میکنن فقط حسرت میخورد و بهشون حسادت میکرد. با وجود اینکه این آژانس‌های مدلینگ به دخترای مثل جامعه میگفتن که تو به درد ما نمیخوری، اما خب وقتی که میدیدن این دخترها چقدر طلبن یه جورایی گولشون میزدن. بهشون میگفتن که خب باشه، درست ظاهرت اوکی نیست، ولی یه چند جلسه بیا اینجا بهت آموزش بدیم بتونی خودتو بهتر بکنی. افرادی مثل جامعه رو گول میزدن، ازشون یه پیش پرداخت میگرفتن، توی کلاسای آموزش مدلینگ ثبت نامشون میکردن. اما این کلاسا اصلاً و ابداً آموزش مدلینگ نبود. این دخترها یه مش دختر بچه 15-16 ساله بودن که به خانواده هاشون هم اطلاع نداده بودن. اومده بودن اونجا یه پولی از جای جور کرده بودن، پیش پرداخت داده بودن. این عکاسا و فیلمبردارایی که مثلا میخواستن به اینا آموزش بدن میومدن لختشون میکردن، ازشون فیلم میگرفتن، بهشون میگفتن ژست بگیر، ازشون عکس میگرفتن. تمام این عکس و فیلم‌ها رو هم توی سیستمشون ذخیره میکردن. بعد یه مدتی هم بهشون میگفتن که خب قسط بعدی کلاستو باید بدی. اون دخترم مثلا میگفت که شما که کاری نکردید، فقط 4 تا عکس از ما گرفتید، آموزشی به ما ندادید که من بخوام پولی بدم. بعدم اونا بهشون میگفتن که خب اگه پولی ندی عکسات توی سرتاسر اینترنت پخش میشه. دخترها هم از ترس و وحشت اینکه خانواده‌هاشون نفهمن مجبور میشدن به هر شکلی که شده پول جور کنن و بهشون بدن. یعنی کلاهبرداری تو روز روشن. جامعه هم یکی از همین دخترایی بود که گول خورد و بابت همین کلاس‌های مثلا آموزشی حدود $50,000 هنگ کنگ معادل $6,000 آمریکا که واقعا پول کمی هم نبود به این آموزشگاه‌ها بدهکار بود. یکی دیگه از دلایلی که جامعه واقعا احساس بیپولی می‌کرد و به این فکر می‌کرد که هر جور شده باید پولدار بشه همین بود. به هر شکلی که بود می‌خواست پول بده که یه وقت عکساش و فیلماش توی اینترنت پخش نشه. جامعه عاشق آرایش کردن بود. حتی با خواهرش کلاس خودآرایی میرفتن. با هم دیگه لباساشون رو عوض بدل میکردن که همیشه متنوع باشن. همیشه بعد مدرسه جامعه و جلوی میز آرایشیش پیدا میکردی. چند ساعت می‌نشست موهاشو درست میکرد، آرایش میکرد تا شبیه یه دختر جذاب بشه. حتی واسه خودش اسم مستعار کیکی رو گذاشته بود. یعنی الان در واقع میشه گفت جامعه رسما 2 تا زندگی مختلف داشت. یه زندگی دوگانه. یه زندگیش مربوط میشد به یه دختر بچه ساده درسخونه دبیرستانی و اون یکی مربوط میشد به شخصیت کیکی. دختری که آرایش میکرد و با مردای مسن قرار میذاشت و میرفت بیرون و ازشون پول و هدیه میگرفت. دخترایی که میخواستن وارد اینجوکوسای بشن میبایست یه حساب کاربری ICQ میساختن. ICQ یه جور شماره مجازی بود، یعنی یه اپی بود روی کامپیوتر که وارد میشدن و یه پروفایل میساختن و به صورت یه شماره مجازی میتونستن با این مردایی که میخواستن باشون این ور اون ور برن چت بکنن و آشنا بشن. ICQ مخفف ICQ به معنی من دنبالتم، من پیگیرتم. حالا چرا این شماره‌های مجازی بودن و شماره‌های واقعی نبودن؟ چون خب احتمالش وجود داشت که یه نفر بخواد مزاحمتی واسه این دخترها ایجاد بکنه. در نتیجه هیچ شماره تماسی رد و بدل نمی‌شد و فقط توی همون ICQ با همدیگه چت می‌کردن. مگر اینکه خود اون دختر احساس راحتی بکنه و انقدر شرایط واسش اوکی باشه که به میل خودش شماره‌شو در اختیار شخص مقابل قرار بده. جامعه هر روز خودشو خوشگل می‌کرد و با این افراد میرفت سر قرار. بهش پول میدادن، بهش هدیه‌های آنچنانی میدادن. کم کم جیبش حسابی پر شد. در حدی که تونست نصف بدهیش به اون شرکت‌های مدلینگ رو پرداخت بکنه. کم کم لباسای توی کمدش نو شد و باعث شد که اعتماد به نفسش حسابی بره بالا. اما خب موقتی بود. فقط همون چند روز اولی که یه لباسی می‌خرید و می‌پوشیدش و این ور اون ور میرفت ذوقشو داشت. خیلی از سر دل نمی‌شد بگی که حالش واقعا خوبه و آرامش داره. همونجور که میدونیم تمام چیزای خیلی خوبی که همه میتونن استفاده کنن یه نیمه تاریک هم دارن. اینجوکوسای هم از این قاعده مستثنا نبود. با وجود اینکه توی لفظ قضیه بخوای نگاه کنی یه آدمای تنهایی که پول دارن هم میخوان لطف بکنن به یه نفر، یه کمکی به یه نفر بکنن، در ازاش طرف بشینه باشون درد دل بکنه، این
به نوبه خودش چیز خیلی بد و ترسناکی نیست. اما یه سری افراد هم هستن که همیشه مطابق قانون پیش نمیرن. یه سری از سایت‌های انجوکوسای به صورت غیر قانونی ساخته شده بود که شماره اون دخترها رو در اختیار یه سری افراد قرار میداد. بدون اینکه خودت متوجه بشی، از طریق اون برنامه‌هایی که توی گوشیت بود تو رو به اون افراد مسن متصل میکرد. هدف اون سایت های قانونی مشخص شده بود، اما این سایت هایی که غیر قانونی تو رو به اون افراد وصل میکردن معمولا همیشه نیات خیلی سیاهی پشتش بود. خیلی از اون مردای مسن رابطه جنسی میخواستن. البته توی همون انجوکوسای قانونی هم رابطه جنسی داشتن با این اشخاص اشکالی نداشت، ولی به شرط اینکه کاملا با رضایت دختر باشه. اما از یه جایی به بعد یه سری افراد قانون رو زیر پا میذاشتن، با اون دختر میرفتن توی یه هتلی، یه جای خلوتی، بهش میگفتن که من رابطه جنسی میخوام. دختر اگه قبول میکرد که هیچی، اگه نه اون شخص به زور متوسل میشد. کم کم جامعه متوجه شد که اگه با این افراد رابطه جنسی داشته باشه پول بیشتری گیرش میاد. پس پروفایلش رو بروز کرد و نرخ خدماتش رو هم گذاشت روی $1000 هنگ کنگ، معادل $128 آمریکا. این روتین کم کم واسه جامعه کاملا عادی شد. تمام دوستاش این کارو انجام میدادن. اصلا مثل این میموند که یه نفر موبایل نداشته باشه. انقدر واسهشون عادی بود. ولی مشکل بزرگی که این وسط بود این بود که جامعه یه دختر بچه دبیرستانی بود. میبایست درس میخوند، مدرسه میرفت، شبا زود میخوابید، صبح زود بیدار میشد. این زندگی با اون زندگی کاملا تداخل داشت. میبایست یکیشون رو انتخاب میکرد. تا بالاخره بهمن ماه 1386 تصمیم مهم زندگیش رو گرفت. رفت به مادرش و خواهرش گفت که دیگه تمایلی نداره درس بخونه. میخواد ترک تحصیل کنه. مادرش و خواهرش مخالفت کردن. گفتن حیفه، تو خیلی زرنگی، تو درست خیلی خوبه. ولی جامعه بهشون گفت که درس خوندن بهش دردی نمیخوره و من توی صنعت مدلینگ خیلی میتونم موفق تر باشم. تا بالاخره یه روز رفت دفتر مدیر مدرسه و بهشون گفت که من میخوام ترک تحصیل کنم. مدیر داشت از تعجب شاخ در می آورد. از هر کسی انتظار این حرفو داشت الا شاگرد ممتاز مدرسه. گفت واسه چی میخوای ترک تحصیل کنی؟ تو خیلی درست خوبه. همیشه همه آزمونا رو تو نفر اول میشین، همه جایزه بردی. ولی جامعه به مدیر گفت که من نمیتونم درس بخونم به خاطر اینکه باید فول تایم کار کنم و خرج زندگی و خرج خانواده‌مو بدم. که البته خدایی دروغ هم نبود. هر موقع که جامعه با یه مردی میرفت سر قرار، تقریبا میشه گفت به همشون توضیح میداد که چرا این کارو انجام میده و آرزوش اینه که یه زندگی خوب واسه مادرش و خواهرش فراهم کنه. که خب خیلی از اون مردای سمبالا تا حدودی هم دلشون میسوخت و یه پول اضافه هم بهش میدادن. راستی واسهتون سوال نشده که چجوری مامانش و خواهرش متوجه نشده بودن جامعه داره چیکار میکنه؟ چجوری شک نکرده بودن وقتی میدیدن جامعه همیشه توی جیبش پول داره، هر دقیقه داره یه لباس جدید میخره؟ به خاطر اینکه جامعه به دروغ بهشون گفته بود که مدل شده. گفته بود داره آژانس‌ها منو قبول کردن، دارم دم و دقیقه میرم مدل میشم، عکس ازم میگیرن و به معادل پول آمریکا ماهی $2000 درآمد دارم. بعد از ترک تحصیل کردن دیگه میتونست تمام وقت به دنیای انجوکوسایش برسه. خانم وانگ و همسرش دیگه از هم جدا شدن و یعنی ناپدری به درد نخور دیگه رفته بود. اما خب همچنان خانم وانگ درگیر بود. مرتب شغل عوض میکرد با وجود اینکه جامعه توی هزینه‌های خونه کمک میکرد، ولی هزینه‌ها خیلی زیاد بود. خیلیا وقتی که اسم انجوکوسای میاد میگن که خب این همون تن فروشیه، دقیقاً مثل حرفی که همون اول جامعه به میبل گفت. ولی خب در حقیقت اینجوری نیست و انجوکوسای همونطور که بهتون گفتم سیستمش کلا با تن فروشی متفاوته. مثل گیشاهای ژاپن که خب خیلی‌ها میگن گیشاها تن فروشن، اما در واقع خب اینطور نیست و گیشاها خانم‌های خیلی هنرمندی ان، بعضیشون نوازندن، خانم‌های زیبایی ان که رابطه جنسی بینشون کاملا اختیاریه. اینجور نیست که یه خدماتی رو اگر ارائه بدن میبایست رابطه جنسی هم داشته باشن. همونطور که بهتون گفتم خیلی از آقایون از قوانین انجوکوسای تخطی میکردن و میگفتن که باید رابطه جنسی وجود داشته باشه و خب به زور بعضی وقتا انجام میدادن این روابط و دخترهایی مثل میبل و جامعه نمیتونستن برن و از این افراد شکایت بکنن، به خاطر اینکه این اشخاص معمولا آدمای سرشناسی بودن یا دکتر بودن، سیاسی بودن یا توی دم و دستگاه بودن. زور تو بهشون نمیرسید اگر هم میخواستی کاری انجام بدی. میبل توی یه مصاحبه گفته بود که اون اوایل وقتی که بهش میگفتن رابطه جنسی قبول نمیکرده،
اما از یه جایی به بعد که یه آقایی به زور اون کارو باهاش انجام میده میترسه و هر بار که کسی ازش رابطه میخواست خودش مثل یه بچه خوب میرفت و اون کارو انجام میداد، به خاطر اینکه حسابی ازشون میترسید که نکنه یه بلایی سرش بیارن. و خب متاسفانه این وسطا خیلی‌ها ممکنه که مریضی بگیرن، مریضی‌های مقاربتی، خیلی‌ها باردار بشن و این اتفاق واسه خیلی از این دخترها میافتاد. یا باردار میشدن یا استیدی میگرفتن، که البته میبل هم استیدی گرفت، ولی خب ظاهرا بخت با جامعه یار بود و اون هیچ وقت مریض نشد. خیلی وقتا هم این دخترها دردای وحشتناکی رو مجبور بودن تحمل کنن، چون اون آقایون بعضیاشون با زور و فشار و به حالت تجاوز اون کار رو انجام میدادن که باعث پارگی خیلی شدیدی توی قسمت مقعد و واژن اون دخترها میشد. میبل یه مدت بعد کلا از انجوکوسای اومد بیرون، خسته شد از اون زندگی، ولی خب کابوس اون روزا هنوز که هنوزه همراهشه. ولی جامعه ظاهرا مثل میبل فکر نمی‌کرد، انقدر از این پولایی که میگرفت لذت میبرد که از یه جایی به بعد دست رد به سینه هیچ کس نمیزد. حتی اگه شخصی میومد بهش میگفت که بیا این پولو بگیر با من امروز بیا بریم رستوران، اگر اون شخص هم ازش رابطه نمیخواست خود جامعه بهش پیشنهاد میداد، به خاطر اینکه یه پول بیشتری ازش بگیره. برگردیم سر اول داستانمون. بازرسا توی مرورگر کامپیوتر جامعه تونستن سایت های انجوکوسای رو پیدا کنن، اکانت های ICQش رو تونستن پیدا کنن و خب توی این سایت ها جامعه یه عالمه عکس نیمه برهنه از خودش گذاشته بود و خدماتش رو هم کامل شرح داده بود. یک شنبه 25 فروردین 1387 جامعه یه پست توی سایت انجوکوسای گذاشته بود و توضیح داده بود که داره با یه مشتری جدید میره بیرون. یکم اردیبهشت هم یه نفر روی این پست کامنت گذاشته بود، لایک کرده بود و اومده بود واسه خدمات جامعه امتیاز ثبت کرده بود. بازرسا از خانم وانگ درباره تنفروشی دخترش پرسیدن. خانم وانگ داشت از تعجب شاخ در می آورد. باورش نمیشد، با وجود اینکه ارتباطش خیلی با دخترش خوب نبود اما هیچ وقت فکرش رو نمی‌کرد. اصلا باورش نمیشد جامعه همون دختر خوبی که همیشه سعی می‌کرد نمره‌های خوب توی مدرسه بگیره و دختر خوبی باشه همچین کارهایی رو انجام داده باشه. الان که دیگه این روی زندگی جامعه رو شده بود، اوضاع دیگه خیلی ریسکی بود. هر لحظه ممکن بود که یه بلایی سرش بیاد. اون فقط یه دختر 16 ساله بود و بازرسا اون لحظه فقط داشتن به این فکر می‌کردن که نکنه با شخص یا اشخاص ناجوری بیرون رفته باشه و یه بلایی سرش آورده باشن. آبنگ به بازرسا گفت من هیچی درباره این قسمت زندگی خواهرم نمیدونستم. من و خواهرم خیلی با هم دیگه خوب بودیم، خیلی با هم صمیمی بودیم. با اینکه یکم با مامانم اختلاف داشت ولی با من ارتباطش خیلی خوب بود. اما هیچ وقت درباره این مسائل با من صحبت نکرده بود. البته این اواخر متوجه شده بودم که اخلاقش یکم عوض شده. برعکس توی مدرسه که اصلا نتونسته بود هیچ دوستی پیدا کنه، الان خارج از مدرسه کلی دوست پیدا کرده بود که بیشترشون هم از خودش خیلی بزرگتر بودن. از 20 ساله بودن تا 50 ساله. بیشتر وقتا هم نصف شبا به حالت پچ پچ باشون تلفنی حرف میزد. وقتایی هم که باشون میرفت بیرون یا شب نمیومد یا صبح خیلی زود میومد خونه. فقط یه بار که ما خیلی پاپیچش شدیم که کجا میری تا دیر موقع بیرونی، چرا مدرسه نمیری، چرا انقدر بی‌نصب شدی، بهمون گفتش که یه دوست پسر داره که بیشتر وقتشو با اون میگذرونه و بعضی شبایی هم که نمیاد خونه اون میمونه. اما ما حتی نمیدونیم اسم دوست پسرش چیه. هیچ وقتم نیاوردش که ما ببینیمش. هیچ وقتم من به شخصه ندیدم توی کامپیوتر چیز عجیبی رو سرچ بکنه، چون اون کامپیوتری بود که هم آبینگ ازش استفاده میکرد هم جامعه، اما هیچ وقت آبینگ چیز عجیبی ندیده بود. گفت جامعه فقط مقاله های مد و فشن میخوند یا میرفت عکس لوازم آرایشی و مدل های آرایشی رو سرچ میکرد. خلاف سنگینش هم این بود که با دوستاش بلند شه بره بار کاراوکه و با هم دیگه اونجا آواز بخونن. خیلی زود عکسای جامعه رو توی روزنامه پخش کردن، توی اخبار مرتب نشونش میدادن و میگفتن که آره یه دختر بچه 16 ساله دبیرستانی گم شده، اگه کسی این اواخر دیدتش یا اطلاعی ازش داره بیاد و خبر بده. تا بالاخره 13 اردیبهشت، یعنی بعد از چند روز که از انتشار عکسای جامعه میگذشت، مردی به اسم آبنگ که اسمش خیلی شبیه اسم خواهر جامعه به اداره پلیس مراجعه کرد. آبنگ برنامه نویس بود و البته یکی از مشتریای ثابت جامعه. گفتش که تو فروردین 1387 پروفایل جامعه رو تو سایت انجوکوسای دیده، ازش خوشش اومده، بهش پیام داده و درباره نرخ کار جامعه با هم دیگه صحبت کردن. بعدم واسه یکم اردیبهشت با هم قرار گذاشتن و آبنگ $1500 هنگ کنگ معادل $192 آمریکا رو زده به حساب جامعه.
بعد از قرار اول ارتباطشون خیلی نزدیک شد، مرتب با هم تلفنی صحبت میکردن، چت میکردن، تا بالاخره ابنگ از جامعه خواست که یه قرار دوم با هم دیگه بزنن. 8 اردیبهشت صبح خیلی زود تو ایستگاه متروی شاموپو همدیگه رو دیدن. قرار این بود که از صبح شروع کنن به بیرون رفتن و خوشگذروندن و پاساژگردی تا دیگه غروب شد و با همدیگه رفتن به یه هتلی که اون نزدیک بود. توی رستوران هتل شام خوردن، یه اتاق گرفتن و بعدم رفتن توی اتاق. خب جامعه هیچ مشکلی با رابطه جنسی نداشت، اما خود ابنگ حقیقتا میشه گفت جنتلمن بود، به خاطر اینکه وقتی که دید جامعه صورتش خسته است، خیلی حال و حوصله نداره، اصلا ازش تقاضای رابطه جنسی نکرد. روی تخت دراز کشیدن و با همدیگه شروع کردن به صحبت کردن. ابنگ از مشکلات کارش و سختی‌های زندگیش گفت و بعدم از جامعه پرسید که چرا این کار رو انجام میدی؟ توی دختر 16 ساله‌ای که باید بری مدرسه درس بخونی، چرا این کارو میکنی؟ که جامعه واسش توضیح داد که خانواده‌اش وضعیتشون چجوریه و دوست داره اینقدر کار بکنه تا بتونه یه زندگی خیلی خوب واسه خانواده‌اش فراهم بکنه. بعدم در آخر اضافه کرد که به یه آژانس مدلینگ یه مبلغی رو بدهکار بوده، الان تونسته نصفشو بده و نصف دیگه‌اش مونده. بابت اون نصف دیگه‌اش خیلی استرس داره، اصلا شبا خواب نداره و دوست داره زودتر اون پول رو فراهم کنه و بهشون بده. چون که شب قبل از طرف اون آژانس مدلینگ بهش زنگ زده بودن و واسه یه بار آخر بهش التیماتوم داده بودن و تهدیدش کرده بودن که اگه تا چند روز دیگه پولو نده، عکساش و فیلماشو توی اینترنت پخش میکنن. میدونم با خودتون میگید که خب عکسای جامعه توی اون سایت های انجوکوسای بوده، البته عکس ها برهنه نبوده، نیمه برهنه بوده، و چرا الان میترسه از اینکه عکس و فیلماش پخش بشه؟ اون روزایی که به بهونه یه آموزش مدلینگ اینا رو میبردن و ازشون عکس و فیلم میگرفتن، ژستای حقیقتا اغواگرانه و یه جورایی ژستای سکسی ازشون میخواستن. برای همینم اون عکس‌ها واقعا ناجور بودن. این دخترها کاملا برهنه بودن توی این عکس‌ها و فیلم‌ها. بعدم اسم و آدرسشون رو داشتن. این شرکت ها تهدید میکردن، میگفتن که اول عکس و فیلماتون رو واسه خانواده هاتون پست میکنیم، بعدم توی اینترنت پخش میکنیم. ولی خب مگه مادر یا خواهر جامعه از وجود انجوکوسای اصلا خبر داشت که بتونن عکسای نیمه برهنه دخترشون اونجا ببینن؟ ابنگ و جامعه انقدر با هم حرف زدن تا حسابی خسته شدن و خوابشون برد. صبح زودم صبحونه خوردن و ساعت 9 اتاقو تحویل دادن و از اونجا رفتن. ابنگ از اونجایی که یکم دلش واسه جامعه سوخته بود و البته میخواست دوباره ملاقاتش بکنه، $250 آمریکا بهش داد و یه قرار ملاقات جدید واسه چند روز آینده گذاشتن و بعدم از هم خداحافظی کردن. ولی از بعد اون روز دیگه هر کاری کرد نتونست با جامعه تماس بگیره. اولش با خودش گفت نکنه یه چیزی گفتم ناراحت شده، ولی بعد با خودش گفتش که احتمالاً درگیر فراهم کردن همون پول واسه آژانس مدلینگ. تا روز 13 اردیبهشت که اتفاقی عکس جامعه رو توی قسمت مفقودی‌های روزنامه میبینه. روزی که اینا هتل رو ترک کرده بودن دقیقاً همون روزی بود که جامعه ناپدید شده بود. یعنی در واقع میشه گفت ابنگ آخرین کسی بوده که جامعه رو دیده. و خب تعجبی نداشت که الان پلیس شدیداً به ابنگ مظنون بود و فکر میکردن که ابنگ بلای سرش آورده. از ابنگ چند ساعت بازجویی کردن چون به شک داشتن، ولی خب با هر منطقی بخوای حساب کنی ابنگ واقعا کاری نبود. اولا که خب هیچ مدرکی نداشتن، صحبتاش نشون میداد که هیچ تحصیلی نداره، حتی تونست عذر موجه بیاره که توی این چند روز کجا بوده. از طرفی هم اگر کاری کرده بود مگه مرض داشت خودش با پای خودش بلند شه بیاد پیش پلیس؟ اونم در حالی که هیچ کس نه بهش شک داشت، نه حتی در خونه‌اش رفته بودن. در نهایت به ابنگ اجازه دادن که بره خونه. پلیس مطمئن بود که بعد از قرار ملاقات با ابنگ، جامعه با شخص یا اشخاص دیگه‌ای قرار گذاشته، چون خب تحت فشار بوده و میخواسته به هر شکلی که هست پول رو جور بکنه. با چک کردن سوابق تلفن همراه جامعه متوجه شدن که آخرین تماسش روز 8 اردیبهشت ساعت 1 بعد از ظهر گرفته شده و لوکیشن این تماس هم، یعنی لحظه‌ای که این تماس برقرار شده، ایستگاه مترو شاموپو بوده. تماس کلاً 53 ثانیه بوده و تماس گیرنده از یه تلفن همگانی زنگ زده بوده. پیدا کردن شماره اون تلفن همگانی خیلی راحت نبود، ولی خب قرار نبود به این زودیا بیخیال بشن و تمام تلاششون رو داشتن میکردن که شماره رو پیدا کنن تا به محل مورد نظر برن. تاریخچه چت ICQ جامعه نشون میداد که ساعت 9:16 صبح روز 8 اردیبهشت، یعنی دقیقاً یه چند دقیقه بعد از اینکه جامعه از ابنگ $250 رو گرفته و ازش خداحافظی کرده، شخصی قرار بوده توی ایستگاه مترو شاموپو جامعه رو ملاقات بکنه
واسه ساعت 1 قرار گذاشته بودن. اون شخص توی چت به جامعه گفته بود که وقتی رسیدی ایستگاه مترو بهم خبر بده که اونجا بیام دنبالت. آی پی پیام‌های آی سی کیو این شخص رو تونستن بزنن و متوجه شدن که از توی یه مجتمعی به اسم مجتمع یانفت توی خیابون شکپ می بوده که اتفاقا اون مجتمع تا ایستگاه مترو شاموپو فاصله خیلی زیادی نداشت. با وجود اینکه الان یه لوکیشن رو هم تونسته بودن پیدا کنن، ولی باز هم پلیس به در بسته خورده بود. به خاطر اینکه نمیتونستن برن در تک تک اون خونه ها رو بزنن. اون مجتمع یه مجتمع خیلی بزرگ بود. اگه میخواستن برن دونه دونه خونه ها رو بگردن، چند ماه زمان لازم داشتن. بعدم توی اون مجتمع یه سری مغازه هم بود. یعنی میشد به این فکر بکنی که شاید از توی یکی از کافینت‌های اونجا این چت‌ها برقرار شده بوده. یه هفته بعد، یعنی 17 اردیبهشت، مرد 30 ساله‌ای به اسم شی یانده اومد پیش پلیس و گفت احتمال میده جامعه قربانی رفیق 24 سالش دینگ جی تای شده. یانده و دینگ جی تای یه چیز اولوش 10 سال بود که با هم رفیق بودن، خیلی با هم صمیمی بودن. رفاقتشون هم برمیگشت به موقعی که جفتشون نوجوان بودن و توی یه رستوران کار میکردن. با اینکه بعد یه مدت جفتشون از اون رستوران اومده بودن بیرون و رفته بودن جاهای دیگه مشغول به کار شده بودن، اما رفاقتشون همچنان ادامه پیدا کرده بود. یانده تعریف کرد که غروب روز 7 اردیبهشت با دینگ جی تای رفتن به یه بار. اونجا کلی رقصیدن. یانده یه مقدار مشروب خورده، اما دینگ جی تای از اونایی بود که اصلا رعایت نمی‌کرد. به جز اینکه یه عالمه مشروب خورده بود، کتامین و اکستاسی هم مصرف کرده بود که خب جفتشون هم توهمزان، هم باعث خلسه میشن، از حالت عادی خارجت میکنن، مخصوصا اینکه بخوای همراه با مشروب بخوریشون. انقدر بهشون خوش گذشت که تا 7 صبح توی بار مونده بودن. روز بعد 8 اردیبهشت بین ساعت 9 تا 11 شب دینگ جی تای 3 بار به یانده زنگ میزنه. توی این مکالمه ها هم هر بار به این اشاره میگرده که زده دختر رو کشته. براش هم اینجوری تعریف کرد که در حال رابطه با اون دختر بوده. اون دختر گفته که من دلم میخواد بمیرم. دینگ جی تای هم خواسته بهش لطف کنه و حین رابطه خفش کرده و زده کشتتش. بعدم جسدش رو تیکی تیکی کرده و تیکی تیکی هاشو انداخته دور. دینگ جی تای به یانده گفته بود که بدن اون دختر با وجود اینکه خیلی لاغر بود ولی کلی چربی داشت. من هیچ وقت فکر نمی‌کردم بدن یه آدم انقدر چربی داشته باشه. برای همینم وقت خیلی زیادی رو گذاشتم تا تیکه تیکش کنم. پوست صورتش رو هم کندم به خاطر اینکه دلم نمیخواست توی صورتش نگاه بکنم. بعدم استخوناشو برداشتم بردم توی فروشگاهی که نزدیک خونمون بود، قاطی گوشتای قصابی ریختم و بعدم از اونجا رفتم. تماس دینگ جی تای حسابی یانده رو ترسون. نمیتونست باور کنه که دوستش کسی رو کشته باشه. دوستش کلا آدم عجیب غریبی بود، اما اینکه آدم کشته باشه و بعدم این بلاهایی رو که گفته بود سرش آورده باشه واقعا ازش بر نمیومد. یانده اصلا نمیتونست باور کنه. با خودش فکر کرد که بعد از اون همه موادی که این مصرف کرده احتمالاً داره چرت و پرت میگه، هنوز توی توهم مواده و یه سری داستان داره واسه من سرهم میکنه. بعد از اون تماسا دینگ جی تای و یانده چند بارم همو میبینن، ولی وقتی که همدیگه رو دیدن و یانده ازش درباره اون حرفا پرسیده، دینگ جی تای خندیده و گفته که بابا انقدر حالم بد بود خودم یادم نیست چیا میگفتم، ولی آره یادم یه چرت و پرتایی گفتم، شوخی کردم بابا، میخواستم واکنشتو ببینم. اما خب یانده نمیتونست اون حرفا رو فراموش کنه. اون جزئیات خیلی ریز بود، یعنی یه چیز کلی نبود. دینگ جی تای خیلی با جزئیات اون اتفاقو تعریف کرده بود تا بالاخره یه روز صبح که روزنامه خریده بوده اومده بوده نشسته بوده داشته صبحونه میخورده و روزنامه میخونده، عکس جامعه رو توی روزنامه میبینه. خب یانده جامعه رو تا حالا ندیده بوده دیگه، اما مشخصاتی که اونجا نوشته بودن و شرح وقایعی که توی این چند روز اخیر اتفاق افتاده بود یانده رو بدجور توی فکر فرو برد. مشخصات و جدول زمانی مفقودی جامعه خیلی شبیه اون اتفاقی بود که دینگ جی تای واسه یانده تعریف کرده بود. یانده دیگه تحمل نکرد و پیش پلیس رفت و همه چی رو بهشون گفت. با توجه به اظهارات یانده پرونده رو واسه بررسی و تحقیقات بیشتر فرستادن به واحد جنایی منطقه کلون غربی. اونجا بود که متوجه شدن اون آدرسی که پیدا کرده بودن توی مجتمع یانفت دقیقاً همون جاییه که دینگ جی تای داره زندگی میکنه. همون روز واحد جنایی جلوی مجتمع یانفت به صورت نامحسوس کمین کردن. حوالی ساعت 11 شب دینگ جی تای از تاریکی سر کوچه ظاهر شد و اومد سمت مجتمع و پلیس بدون ذره معطلی دستگیرش کرد و با خودشون بردنش. دینگ جی تای متولد 1363 بود. با قد 177 و 95 کیلو وزن بین دوستاش به خپلی معروف بود.
توی هنگ کنگ به دنیا آمده بود و 3 تا خواهر برادر داشت. دینگ بچه خیلی بدی نبود، اما موقعی که 5 سالش بود توی تصادف رانندگی مادرش جلوی چشم خودش از دنیا رفت. یعنی دست و پنجه کردن مادرش با مرگ رو با چشماش دید. به جز این حین تصادف به سر خودش هم یه ضربه خیلی ناجوری وارد شده بود که بعد از اون ضربه بود که کلاً اخلاق دینگ چیتای تغییر کرد. دینگ از بچگی یادشه که خانواده مادریش به بهونه‌های مختلف پدرش رو مقصر میدونستن واسه مرگ مادرش. همیشه قضیه تصادف رو میکوبیدن توی سر پدرش. ولی خب پدرش یه چند وقت بعد از مرگ مادر دینگ ازدواج میکنه. نامادری دینگ زن خیلی خوبی بود و رابطش با دینگ و بقیه بچه‌ها خیلی خوب بود. ولی خب دینگ بچه ناسازگاری بود. بد اخلاق و عصبی و دردسرساز. همیشه داشت با بقیه دعوا میکرد. چه وقتی که بچه بود، چه وقتی که بزرگتر شد و به سن نوجوانی رسید. 8 سالگی توی یه مرکز رواندرمانی بستریش کردن و اونجا تشخیص داده شد که به ADHD مبتلاست یا همون بیش‌فعالی. با اینکه زندگیشون تقریبا خوب بود، هم پدرش هم نامادریش ارتباط خوبی باهاش داشتن، اما همیشه از همه چیز شاکی بود. زود از کوره در میرفت، داد و بیداد میکرد، هر چی دم دستش میرسید میزد میشکند و خلاصه همه از دستش راضی بودن. چندین بار سر کارش با قانون افتاد. به خاطر عربده کشی، مستی، کتککاری، تا بالاخره موقعی که 15 سالش شد فرستادنش کانون اصلاح و تربیت تا بلکه بشه یکم کنترلش کرد. بعد از اینکه از کانون اومد بیرون، به جای اینکه بهتر بشه بدتر شد. ترک تحصیل کرد و رفت توی یه اغذیه فروشی پیک موتوری شد. توی اون سن و سال انواع و اقسام مواد و انواع و اقسام مشروبات الکلی رو استفاده میکرد و توی سن 15 سالگی رابطه داشتن با تنفروشا رو شروع کرد. یعنی هر جور شده از یه جایی یه پولی گیر می آورد و میداد به تنفروشا. حتی با اینکه دوست دختر داشت، با دوست دخترش هم رابطه داشت، اما علاقه خیلی زیادی به تنفروشا داشت. یه وقتایی انقدر مواد میکشید و انقدر مشروب میخورد که بالا می آورد. بعضی وقتا خون دماغ میشد. ولی جالبه که اصلا واسهش مهم نبود. یعنی اصلا اینجوری نبود که نگران بشه، بگه که خب باشه انقدر افراط نکنم. برعکس، اصلا طبق گفته خودش عاشق اون حسی بود که بعدش بهش دست میداد. اصلا اون خشکی گلوش بعد از بالا آوردن رو دوست داشت. اون خونی که از دماغش میریخت رو دوست داشت. اون حس رضایتی که بعدش بهش دست میداد رو واقعا دوست داشت. موقعی که توی اغذیه فروشی کار میکرد درآمدش خیلی خوب بود. ولی خب بعد چند ماه بی دلیل خودش از اونجا اومد بیرون. کلا اهل کار کردن نبود. دوست داشت ول بچرخه. دوست داشت پول یامفت گیرش بیاد و بره یا مشروب بخوره یا با تنفروشا رابطه داشته باشه. این خوابیدن با تنفروشا واسش واقعا باعث افتخار بود. توی جمع درباره این موضوع صحبت میکرد و با افتخار میگفت که آره من با اینکه 15 سالمه ولی تا الان با 100 تا تنفروش خوابیدم. همیشه هم سر پول با بقیه جنگ داشت. پول قرض میگرفت از دوستاش، بدهیشو پس نمیداد و وقتی که میمدن بهش اعتراض میکردن که پولمونو پس بده، با مشتش از دوستاش پذیرایی میکرد. دوستاش میگن دینگ یه آدم تنبل تنپرور خودنما بود که فقط با این حرفا و این کارا میخواست خودش رو مطرح کنه و یه خودی نشون بده. یه بار میره از یه مؤسسه مالی $7500 آمریکا پول میگیره. در عرض چند هفته کل اون پولو خرج میکنه. بعد که نمیتونه پسش بده هیچی، میره باز $25000 دیگه ازشون قرض میگیره. این بدهی‌ها روی هم جمع شد تا اینکه طلبکارا میومدن در خونش. دینگ خودش رو توی خونه قایم میکرد. وانمود میکرد که خونه نیست. یه مدت رفت توی یه شرکت فنی مهندسی کار کرد. کار کردن با دستگاه تهویه رو بهش یاد دادن. کارش هم خیلی خوب بود. ولی باز بعد چند وقت بیدلیل از اونجا هم اومد بیرون. تو سال 1387 هم کارگر حمل و نقل شد ولی بعد یه مدت از اونجا هم اومد بیرون. دینگ چیتای از 18 سالگی رسما معتاد سایت‌های مثبت 18 شد. توی 23 سالگی از بس که طلبکارا هر دقیقه میمدن در خونش، بالاخره خونش رو عوض کرد و توی طبقه دوم مجتمع یانفت ساکن شد. موقعی که دینگ رو بردنش اداره پلیس، اولش کاملا انکار کرد. گفتش که اصلا نمیدونه جامعه کیه، حرفای دوستش چرت و پرت بوده، ولی بعد اینکه یکم تحت فشار گذاشتنش بالاخره اعتراف کرد. منتها گفتش که من تنها این کارو نکردم. به کمک یکی از دوستان به اسم هویچی جسد این دختر رو تیکه تیکه کردیم. پلیس خیلی راحت تونست هویچی رو پیدا بکنه. اونا هم مثل دینگ دستگیرش کردن و شروع کردن ازش سوال کردن. بعدم رفتن خونه دینگ چیتای رو بگردن. توی هموم، روی در و دیوارا، روی سرامیکا، حتی لولای در و پرده ها لکه های ریز خون بود که مشخص بود دینگ یادش رفته پاکشون بکنه.
رفتن توی اتاق خواب و دیدن که روی میز کامپیوتر، صندلی و فرش وسط اتاق هم لکه‌های خون بود. حتی یه CD توی CD رام کامپیوتر بود که روی اونم چند تا لکه خون ریخته بود. از تمام این لکه‌های خون نمونه گرفتن و فرستادن آزمایشگاه و تست DNA نشون داد که تمام این لکه‌های خون متعلق به وانگ جامعه. موقع بازجویی دینگ گفتش که توی سایت انجوکوسای با جامعه آشنا شده. یه بار همدیگه رو دیده بودن، با همدیگه رابطه داشتن. اون روزی هم که با دوستش یانده رفته بوده بار و هفته صبح از بار اومدن بیرون، با اینکه رفته بود خونه اما خوابش نمی برد. همچنان تحت تاثیر مواد بوده و شدیداً دلش میخواسته که با این نفر رابطه جنسی داشته باشه. پس زنگ میزنه به جامعه و جامعه هم از اونجایی که تحت فشار بوده و شدیداً پول لازم، خیلی سریع بدون مکس درخواستش رو قبول میکنه و میاد آپارتمانش. اونجا یکم موزیک گوش دادن و بعدم کلی با هم دیگه مواد مصرف کردن و حسابی نشه بودن. بعدم رابطه جنسیشون شروع میشه، اما جامعه انگار که حالش خوب نبود. کلی مست بود، کلی نشه بود و وسط رابطه چند بار تکرار کرد که دیگه از این زندگی خسته شده و دوست داره زودتر بمیره. که یهو دینگ دستشو دور گردن جامعه حلقه میکنه و شروع میکنه به فشار دادن. تو اون حالت به خیال خودش مثلا داشته خواسته جامعه رو برآورده میکرده. جامعه هرچی تقلا کرد که دینگ رو از خودش جدا کنه نتونست، خب زورش نمیرسید بهش. اما خب مشخصه که دینگ اون لحظه هدفش رسوندن جامعه به خواستش نبوده، بلکه ظاهرا این خفه کردن واسش حکم یه جور فانتزی حین رابطه جنسی رو داشته. التماسای جامعه و تقلا کردناش فایده ای نداشت و بعد از چند دقیقه دینگ متوجه میشه که دیگه جامعه حرکت نمیکنه و بدنش بی حرکت اونجا افتاده و از توی دهنش کف خونی داشت میریخت بیرون. جامعه از دنیا رفت. دینگ حسابی ترسیده بود و نمیدونست چیکار کنه. در عرض چند دقیقه داشت فقط به این فکر میکرد که نکنه گیر بیفته، باید یه کاری بکنه و از شر جسد خلاص بشه. میره کلی چاقو میاره، 6 ساعت تمام میشینه جسد رو تیکه تیکه میکنه، اما خب پروسه خیلی سخت و خسته کننده ای بوده. تا بالاخره تصمیم میگیره که یه کار دیگه انجام بده. با خودش میگه اول پوستش رو میکنم، بعد که خونش خارج شد اون موقع یواش یواش گوشتش رو تیکه تیکه میکنم. دقیقاً به همون روشی که خوک ها رو سلاخی میکنن. دینگ وسط بازجویی مرتب تاکید میکرد که آره، جامعه هی میگفت من دوست دارم بمیرم، من دوست دارم بمیرم. انگار که فکر میکرد اگر که این حرفا رو بزنه الان بازجو با خودش فکر میکنه که آخه پس این پسر لطف کرده در حق این دختر، یعنی یه جورایی میخواست اون کاری که انجام داده رو با این حرفا توجیه بکنه. دین گفتش که بعد از تیکه تیکه کردن جسد اون تیکه هایی که خیلی ریز بودن و ریخته توی توالت و سیفون رو کشیده. بقیه قسمت ها شامل دست و پا و استخون ستون فقرات و اینا که بزرگتر بوده رو ریخته توی 2 تا کیسه زباله و به صورت خیلی قایمکی رفته توی فروشگاهی که همون نزدیکا بوده. یه قسمت فروشگاه قسمت قصابی بوده. بدون اینکه کسی متوجه بشه اون گوشتا رو قاطی گوشتای خوکی که اونجا گذاشته بودن میریزه و بعدم از اونجا میاد بیرون. بعدم سر رو میذاره توی یه کیف، سوار اتوبوس میشه و میره سر رو میندازه توی دریا و بعدم با اتوبوس برمیگرده خونه. بازجو ازش میپرسه که چرا با اتوبوس رفتی؟ چرا سر رو بردی اونجا انداختی؟ که دینگ در جواب میگه که خب سر رو بردم یه جای دورتر انداختم که کسی نتونه پیداش کنه و اینکه با اتوبوس رفتم که طبیعی تر باشه، شک برانگیز نباشه. با وسیله حمل و نقل عمومی معمولا پلیس بهت شک نمیکنه. دینگ پلیسا رو برد به همون جایی که سر رو انداخته بوده، ولی قواسا چند روز تمام اونجا رو گشتن و نتونستن سر جامعه رو پیدا بکنن. وقتی خبر این که دینگ جیتای رفته یه سری گوشت انسان رو قاطی گوشتای خوک توی فروشگاه ریخته به گوش همه رسید، مردم واقعا وحشت کرده بودن. از اونجایی که این اتفاق 10 روز پیش افتاده بود تا الان اون گوشتا قطعاً به فروش رفته بود. همه کسایی که طی اون 10 روز از اون فروشگاه گوشت خریده بودن حالشون بد بود و با خودشون میگفتن نکنه اون گوشتا رو قاطی گوشتایی که خریدیم درست کردیم و خوردیم. تازه یه سبدی هم اونجا بوده که ضایعات گوشت رو میریختن، یه چیزی مثل دل و روده و چربی و اینجور چیزا، که این دل و روده ها و ضایعات رو میفروختن به یه سری کارخونه ها. اون کارخونه ها ازشون یه سری روغنای حیوانی درست میکردن. همه داشتن به این فکر میکردن نکنه اون روغنا رو ما خریده باشیم و خورده باشیم. دین کیف پول و موبایل جامعه رو هم انداخته دور، اما توی کیف پولش $450 آمریکا پول بوده. $450 رو برداشته و تا چند روز آینده با دوستش یانده این ور اون ور رفته و مشروب خورده و مواد کشیده و با تنفروشا خوابیده. با وجود اینکه جسد جامعه دیگه الان
تیکه تیکه شده بود، سرش رو هم نتونسته بودن پیدا کنن. اما پلیس با خودش عهد بست که حتی شده یه دونه انگشت، یه دونه ناخن از این دختر پیدا کنه و تحویل خانواده‌اش بده تا بلکه دلشون یه ذره آروم بگیره. با سازمان آب و فاضلاب تماس گرفتن، ازشون درخواست همکاری کردن. اونا هم بهشون مجوز دادن و شروع کردن به گشتن فاضلاب‌های اطراف مجتمع یانفت. اولا که اون کانال فاضلاب خیلی بزرگ بود، دوما که توی این 10 روز ممکن بود که دیگه هیچی نمونده باشه. اتفاقا ساکنای مجتمع چند روز اخیر از بوی گند آب شکایت کرده بودن. میگفتن هر موقع میرن دوش بگیرن بوی موش مرده میداده همومشون. با وجود اینکه پیدا کردن تیکه های ریز ریز گوشت توی اون فاضلاب مثل پیدا کردن سوزن توی انبار کاه بود، ولی کارگرای تخلیه چاه تمام تلاششون رو کردن و وجب به وجب فاضلاب رو گشتن تا بالاخره 14 اردیبهشت 1387 توی یه سری از لوله های آب یه سری گرفتگی مشاهده شد که وقتی که رفتن و چک کردن دیدن که یه سری گوشت توی لوله ها گیر کرده. تیکه های گوشت رو فرستادن آزمایشگاه و با تست دی ان ای متوجه شدن که متعلق به جامعه. ولی خب هرچی گشتن سر رو نتونستن پیدا کنن. یه سری شایعه سر زبونا افتاده بود که وانگ جامعه به خاطر پول رفته خونه دینگ چیتای که با دینگ چیتای و دوستش هویچی رابطه جنسی 3 نفره داشته باشه. از اونجایی هم که جامعه همیشه مواد مصرف می‌کرده، این بار زیاده روی کرده، اووردوز کرده و از دنیا رفته. دینگ چیتای و هویچی هم از ترسشون جسدشون مسله کردن که یه وقت پای خودشون گیر نیفته. ولی این دروغی بیش نبود. ساعتها از هویچی بازجویی کردن و هویچی تونست خیلی راحت ثابت بکنه که توی لحظه‌ای که دینگ چیتای مشغول کشتن و مسله کردن جامعه بوده، هویچی پیش خانواده‌اش بوده. دینگ یه جوری با دقت نشسته بود، گوشت تن جامعه رو ریز ریزش کرده بود که ازش پرسیدن آیا تو آناتومی خوندی؟ آیا تو یه شغلی داشتی که در رابطه با آناتومی بوده؟ آیا قبلا قصاب بودی؟ یا حتی ازش پرسیدن حین انجام دادن این کار عکس و فیلم هم از پروسه گرفتی؟ که جواب دینگ چیتای به همه این سوالا منفی بود. واقعا پلیس حق داشت که به شک کنه، نکنه این آدم یه قاتل سریالی چیزیه، نکنه قبلا تجربه این کارو داشته، چون دینگ چیتای کاملا اصولی تمام این کار رو انجام داده بود. مثل جایی که گفته بود با اتوبوس رفتم سر رو انداختم توی دریا و خودش هم اشاره کرده بود به اینکه رفت آمد با اتوبوس اصلا شک برانگیز نیست. خب یه آدم کودن، یه آدم ساده اصلا به ذهنش همچین چیزی نمیرسه. طبق سابقه استعمال مواد دینگ به نظر میرسید تحت تاثیر مواد و به صورت غیر ارادی که اصطلاحاً بهش اختلال هوشیاری، تشنج موضعی یا اتوماتیسم میگن، این کارا رو انجام داده. یعنی اینکه بعد از تشنج بدن فرد دچار یه سری حرکت‌های غیر عادی میشه. یه چند دقیقه‌ای مثلا شروع میکنه با لباسش برمیره، دستاشو تکون میده، ولی ظاهراً از مغزش فرمان نمیگیره. دینگ هم مدعی بود که کلاً خفه کردن جامعه 2 دقیقه طول کشیده، ولی هیچ جا ذکر نشده که مصرف کردن مواد باعث تشنج موضعی میشه. و معمولاً هم کسی که دچار تشنج موضعی میشه اون 2 دقیقه‌ای رو که یه کار عجیبی رو انجام داده معمولاً یادش نمیاد. اما دینگ بار اولی که صحبت کرده بود و گفته بود که چه بلایی سر جامعه آورده، قشنگ تعریف کرده بود که توی اون چند ساعت چه اتفاقایی افتاده و چی کارا کرده. اما بار دومی که داشت دوباره همه چی از اول تعریف میکرد، که البته قبلترش با چند تا وکیل ملاقات کرده بود، تقریبا میشه گفت داستانشو کاملا عوض کرد و گفتش که من با جامعه رابطه جنسی داشتم، بعدش خوابم برد، از خواب که بیدار شدم دیدم کنارم افتاده و مرده و من از ترس بدنشو مسله کردم. یعنی بار دوم نگفت که حین رابطه جامعه گفته که من دوست دارم بمیرم، منم گلوشو فشار دادم تا به خواستش برسونمش. نه، دفعه دوم اینا رو نگفت و یه داستان متفاوت رو تعریف کرد. و خب از اونجایی که حین بازجویی اول ازش فیلم گرفته بودن و فیلمش موجود بود، مشخص شد که دینگ چیتای داره دروغ میگه. تیر 1388 دادگاه دینگ چیتای برگزار شد و علیرغم تلاش خودش و وکیلاش واسه توجیه کارش و متوسل شدن به اینکه از 8 سالگی مشکل روانی داشته، تحت مواد بوده و اینکه جامعه هی تکرار کرده من میخوام بمیرم، اما در آخر دینگ گناهکار شناخته شد و به اتهام قتل وانگ جامعه و سربه‌نیست کردن جسد و جلوگیری از دفن قانونی جسد به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم شد. آبان همون سال به یانده به خاطر همکاری با پلیس جایزه دادن. توی مراسمی که شرکت کرده بود تا جایزش رو تحویل بگیره، وقتی که باهاش مصاحبه کردن،
بغض کرد و گفتش که فکر کنم من اولین کسیم که بعد از گرفتن جایزش اصلا خوشحال نیست. از یه طرف بابت مرگ اون دختر 16 ساله ناراحتم و از این ورم باورم نمیشه که دوست نزدیکم که اینقدر با هم صمیمی بودیم مرتکب همچین کاری شده. تو سال 1390 دینگ چیتای همراه با 3 زندانی دیگه به یه زندانی تازه وارد حمله میکنن و تا سرحد مرگ کتکش میزنن. اون زندانی تازه وارد یه متجاوز بود که به 3 دختر خودش تجاوز کرده بود. خیلی جالبه که دینگ چیتای که خودش همچین آدم درستی نبوده و اون کار رو با اون دختر 16 ساله انجام داده، از شنیدن جزئیات کاری که این مرد کرده بوده انقدر عصبانی شده که رفته و حسابی گرفته زدتش. تو سال 1391 درخواست تجدید نظر داد، اما با توجه به جزئیات پرونده خب هیچ گونه امکانی واسه بخشیدن یا تخفیف دادن به همچین کسی وجود نداشت و درخواست تجدید نظرش رد شد. دینگ چیتای همچنان توی زندانه و داره دوران محکومیتش رو میگذرونه. تو سال 1393 فیلمی هم به اسم پورت آف کال یا بندر سر راه ساخته شد که درباره زندگی جامعه و درباره کلا درباره این پرونده است. فیلم قشنگیه، توصیه میکنم که حتما تماشاش بکنید. با اینکه سرنوشت جامعه سرنوشت خیلی ناراحت کننده ای بود و آدم واسه دشمنش هم همچین چیزی رو نمیخواد، اما اتفاقی که واسه جامعه افتاد باعث شد که خیلی‌ها نسبت به این جامعه انجوکوسای آگاه‌تر بشن و حداقل حواسشون رو جمع کنن با کی میرن با کی میان، یا خیلی‌ها حداقل واسه امنیت خودشون یه 4 نفر رو خبر میکردن وقتی که میخواستن با یه نفر از افراد انجوکوسای بیرون برن. از اینکه این ویدیو رو هم تماشا کردید بی نهایت ازتون ممنونم. تا ویدیوی بعدی شبتون بخیر و فعلا خداحافظ.